سلام و درود دوستان، حالتون چطوره؟ من متین سایکو هم خوش اومدین به ویدیوی جدیدم. تامنیلی که دیگه خوندین 95% یوتیوبرای کال آف چیان فیکن. حالا چرا؟ امروز قراره کل این مبحث رو براتون باز بکنیم و بگیم چرا اینا کلیک بیت میزنن و اصلا چرا حمایت میشن. مثلا خب مخاطب به نظرش مشکوک نیست این قضیه که چجوری با رم 2 بدون لگ بازی کنیم، اونم تو این سیزنه که کلا 50 گیگ فضا میگیره. به عنوان کسی که دیوایس رم 2 داشتم، نهایتا 32 گیگ فضا داره این گوشی‌های رم 2. کال آف دیوتی 50 گیگه. امثال من و شمایی که آگاهی داریم به این که میدونیم گوشی رم 2 اصلا کال آف دیوتی رو نمیکشه، میفهمیم این تامنیل دروغه. ولی چرا باز با این حالی که ما میدونیم دروغه، اون محتوا داره حمایت میشه با اینکه دروغه و کاملا همه چیش الکیه؟ چون یه سری مخاطب کم سن داخل یوتیوب هستن. اینجا بحث سن میاد وسط. یه سری از افراد اصلا خب حالا کم سنن، به یه سری چیزا باور دارن، فرق محتوای فیک و واقعی رو نمیدونن، گوشیاشون ضعیفه، دنبال هر بهونه‌ای ان که روون‌تر بشه بازیشون. سر همون وقتی یه نفر میاد تامنیل اینجوری میزنه که با گوشی رم 2 هم میتونه روون بازی کنی، طبیعی اون بنده خدا گول میخوره، میره داخل ویدیو میشینه نگاه میکنه، یارو میگه 4 تا اپلیکیشن بریز، این کارو کن، اون کارو کن، اینو بزن، اونو بزن، روون‌تر میشه بازی. حالا اینجا قضیه دو شاخه میشه، برای یه سریا جواب میده، برای یه سریا جواب نمیده و همون گوشی عادیشون هم نابود میکنه. برای اونایی که جواب میده چجوریه؟ شانسیه. یه دفعه در میره، میبینه با گوشی سازگاری داره اون برنامه، میریزی، هیچ اتفاقی نمیفته، بازی روون‌تر میشه. ولی به مرور زمان عمر گوشیت میاد پایینتر، کارکرد برنامه‌های عادی گوشیت هم ضعیف میشه. به عنوان مثال رو منوی اصلی میخوای بری تو برنامه پیام بدی، هر کاری بکنی ارور میده، میپره بیرون یه دفعه برنامه‌ت. این به مرور زمان اتفاق میفته. این برای اوناییه که تازه براشون جواب داده این قضیه. یه سری هم هستن که نه، کلا جوابی نمیگیرن. اینا شانس آوردن. به این معنیه که سیستم امنیتی گوشیشون قویه، نمیذاره هر چیزی نصب بشه روی اون دیوایس. برای همون احتمال ویروسی شدن و خراب شدن کارکرد برنامه‌هاش میاد زیر صفر. یعنی هیچ اتفاقی برای گوشی دیگه نمیفته. ولی اگر همچنان مشکل لگ و پینگ دارید، دیگه یا باید از بازی خدافظی بکنید یا باید به فکر دیوایس جدید باشید. صادقانه‌شو من دارم بهتون میگم، ما بقیه یوتیوبرها هرچی گفتم به نفع خودشون کار کردن، ویوشون رو گرفتن. ولی من نمیخوام یه چیز مزخرف بکنید توی دیوایستون، از کارهای روزمره‌تون هم بیافتین. من صادقم، دروغ گفتم بلد نیستم. حالا چند تا یوتیوبر رو من در نظر دارم که میدونم محتواشون واقعا فیکه و لابلاشون شاید یکی دو تا درست باشه، یا قبلا کلیک بیت زدن، الان دارن سالم فعالیت میکنن. میخوایم اول با هم دیگه بریم سراغ جواد اورک، کسی که هنوزم داره فعالیت میکنه داخل یوتیوب و هنوزم حمایت میشه، در حالی که محتواش فیک خالصه. میریم کلا رو چنلش همه چیشو بهتون میگم، لازم شد یه دونه ویدیو هم باز میکنیم، ویدیوش هم میبینیم. برو بریم. میرسیم به جواد اورک، یکی از لجندترین یوتیوبرهای کامیونیتی کال آف دیوتی موبایل و پادشاه کلیک بیت زدن تو ویدیوها. حالا بریم با هم دیگه ویدیوهاشو ببینیم. کیل افکت رایگان اضافه کن بدون هزینه. میدونیم گانه‌ای که کیل افکت دارن فقط لجندن و متیک. این یک کلیک بیت. میری بعدی. سی پی رایگان بگه با کمک برنامه فلان. این زدن حالا پایینش نمیشه کلیک بیت نیست، 100% کلیک بیته. چون همون 4 سال پیش من این برنامه رو یادم چجوری کار میکرد. یه رمز و جیمیل بهش میدادی، تعداد سی پی مورد نظری که می‌خواستی واسش میزدی، میفرستاد اکانتت، میتونستی خرج کنی، هر کاری دلت می‌خواست بکنی. ولی به محض اینکه از بازی بری بیرون برگردی، تمام تعداد سی پی ها برمیگرده به رنگ قرمز میشه. ولی و به محض اینکه چند دقیقه بگذره، خدا رحمت کنه، اکانتت میپره. پینگ تو بکن 30. اینم یک کلیک بیت دیگه. پینگ توی ایران زیر 45 نمیره، خودتو بکشی هم زیر 45 پینگ نمیگیری. حالا اگر سرعت اینترنتت بالاتر از حد معمولش هم باشه، باز پینگت نمیره زیر 45 میمونه ولی ثابت میشه، یعنی دیگه نوسان نمیگیره. این قشنگ 3 تا کلیک بیت از همینجاش درآوردم دیگه. مابقیش هم به اسم رایگان و دوئل و سی پی رایگان و اینجور چرت و پرتا کلی ویو گرفت اومد بالا. ویدیو شورتاش هم که هیچ کدوم ربطی به کال آف دیوتی نداره اصلا، یعنی مقایسه‌ای داره میذاره، گیم پلی و آموزش و اینجور چیز میذاره، لابلاش نیست. لایو استریم هم که نداره، مشخص میشه این یوتیوبر کاملا فیکه و وجود نداره حتی یه دونه ویدیو بیاد زنده پلی بده. این از جواد اورک. یوتیوبر بعدی میایم سراغ احمد لجن. از قدیمی ترین ویدیوها شروع میکنیم که اوایل اوکی بوده، حالا مثل یوتیوبر عادی دیگه همینجوری اتچمنت میذاشته، تست اتچمنت و اینجور داستانا، میکشیم میاریم جلو، همینجوری میاد میرسیم به اینجا که کم کم میزنه تو کار کلیک بیت. یکم ریدیم کد و فلان رایگان و ایونت اسکین و کریتر رایگان و اسکین رایگان، اینجوری اومد یه چند تا کلیک بیت زد،
جون گرفت، اومد بالاتر باز. بعد دیگه مثلا حل مشکل لودینگ تایم اوت و اینجور داستانا رو آورد. می‌بینیم مثلا از یه ویدیو 60 بار ساخته. بهترین وی پی ان پولی، حل مشکل لودینگ، می‌بینید از یه ویدیو 2 تا نسخه گذاشته. اینا کلیک بیت زده. احمد لجند به معنای واقعی کلمه اینجاها ویدیو دروغ داشته تحویل ملت میداده. حالا اومده جلوتر گفته کلیک بیت نزنم چیکار کنم؟ بس رو اخبار سیزن گردونه جدید دیگه پول داره خرج میکنه دیگه. میگه من که بلد نیستم محتوا درست در بیارم، بذار از پول خرج کردن ویدیو در بیارم تحویل ملت بدم. که میشه مثال این ویدیوهای الانش. الان بذار جدیدترین ویدیوها نکن. گردونه اومد مخفی کالاف، پرسونا 5، تغییرات سیزن، آپدیت سیزن، همش شده اخبار دیگه. هیچ چیزی نداره احمد لجند واسه ارائه. ویدیو کوتاهاش هم که همش دیگه همیناست دیگه. ویدیو بلنداشو کرده، ویدیو کوتاه گذاشته اینجا. احمد لجند اینجوری اومده بالا دیگه. فعالیت سالم، محتوا تکراری، کلیک بیت تکراری، اخبار سیزن، کلا دیگه محتواش همش اسکی، هیچ تنوعی نداره محتواش. میریم برای یوتیوبر بعدی، ولی میرسیم به داستان کلیک بیتاش. کلیک بیتی که زده اینه، نگاه کنید فقط. نوشته چی؟ تو اولین استریمم 10 میلیون دونیت شدم. بچه‌ها اینجا لایو استریمی میبینید؟ اگر میبینید به هم بگید، چون من اینجا هیچ گزینه‌ای به نام لایو نمیبینم. میام توی ویدیو کوتاهاش، میرسیم این بخش، ویدیویی که اینجا گرفته. حالا شاتا رو نگاه کنید. اگر اینترنت یاری بکنه ما اینا رو نشون بدیم. آها ببین شات اول نگاه کجا زد. گوله رو نگاه کنید کدوم ور رفت. اون خط گوله قشنگ مشخصه. از اون ور رفت خورد بهش. دومی رو نگاه کن. این اصلا زد یه ور دیگه خورد به طرف. این مشخص میکنه که این درصد پایین چیت میزنه. و لایو استریم هم که نداره، طبیعتا مشخصه که این آدم فیکیه. میریم سراغ بعدی. مهزیار بنگ. اینم بد کلیک بیت میزد. تو دوره‌ای که من یادم کلا 100k ساب داشت بد جور کلیک بیت میزد. یعنی قشنگ توپل مپل میزد. بذار بیایم پایینا. یه 2 تا کلیک بیت خفنی که زد دوباره جون گرفت همینا بود. آخرین ویدیو مهزیار بنگ، بالاخره وقتش رسید بگم خبرهای جدید. اون ویدیو قبلی که نوشته آخرین ویدیو مهزیار بنگ، گفتش که دیگه من جلو دوربین نمیتونم بیام. دقیقاً فرداش برگشت ویدیو بعدی رو داد. و اینکه میگه من میخوام بیام جلو دوربین به خاطر مشکل پوستی که دارم، باید یه سری میکاپ کنم و فلان و بیسار اینا. میگم خب تو اگه این حرفات راسته، چطور تو ویدیوی خالی میتونی بیای جلو دوربین؟ تو ویدیوی لایو استریم اصلا حالا لایو استریم بدون تصویرت بذار، ما کاری نداریم. تو که حالا ادعات میشه نفر اول لیدر بردی، اسنایپ 360 میزنه، نمایشی میزنی، اینا رو چرا تو عین عرفان گروت نمیای توی لایو نشون بدی؟ مثل خیلی از یوتیوبرها که تو لایو استریم این شاتا رو میزنن، تو چرا این کارو نمیکنی؟ ماشاءالله تجهیزاتم که داره، تو ویدیوهات قشنگ همه چیت مشخصه، آمادگیشو داری، جرأت نداری. میریم بعدی. حالا میرسیم به یوتیوبری که خودش رو نردبون کرده که از خودش بره بالا ویو بگیره. حالا چجوری؟ اینجا الان 3 تا ویدیو میبینیم که چرا فیس کم نذاشته. یه سری مزخرفات اومده تو ویدیو گفته و رفته. تو ویدیوی 2 هفته پیشش هم یه عکس خودش نشون داد که عکس خودش نبوده، زر مفسده. الان نگاه کنید، عکس تامنیل اولی رو با سومی مقایسه کنید. مو، گردن، پیشونی، هیچ کدومش همخونی نداره با هم. و از اون طرف عکسی هم که خودش نشون داد هیچ شباهتی به این چیزایی که رو تامنیل زد نداره. از این ور گفته امید 6 رو پیدا کردم. تا آخر این 30 دقیقه رو نگاه کنی، 1 دقیقه از این ویدیوی کالافش نمیاد بیرون که ببینی رفته دنبالش، کجا رفته، فلان بیسار اینا. اگر کسی باشه که بخواد بره دنبال امید 6، فقط امین اینفرنو میدونه کجاست و تو طبیعتا داری زیر مف میزنی. حالا اگر کلیک بیت نسازه و فیس کم گذاشتنش بکشه بیرون، چی میذاره؟ فقط گانه برتر. 1 2 3 4 5 6 7 8 همینجوری برو تا قدیمی ترین ویدیوهاش فقط گانه برتر گذاشته. هیچ تنوع محتوایی نداره. از اون طرف یه دونه لایو استریم نداره. ویدیو کوتاهاش هم که از این بتمنی داره بالا میره. تا قبل اینکه این بتمنی بیاد فقط پلیر دختر میزد، نایف میکرد، از دختر ویو میگرفت. یا از آقا رضا ویو گرفته یا از پلیر دختر. همین امثال اینا زیادن. 95% یوتیوبر همینه وضعیتشون، محتواشون عین همیناست. اینا فقط مثالی بودن که بدونید یوتیوبر اینجوری دیدید حمایت نکنید.
الان کال آف پلیرایی هم که استریمرن دقت کنید اکثرا ویدیوهای بلندشون ویوی آنچنانی نداره به نسبت اینایی که همشون رو هم اسکی رفتن. اون بچه‌هایی که لایو استریم میذارن مثل ریحبر، مثل کد شاهرخ، عرفان گروت، اینا ویدیوهای بلندشون نهایتا 40 تا 60 تا اینا ویو خورده باشه. مثل اینا 80 تا 100 تا اینا نخورده. چون محتوای اونا راست و حقیقیه، دروغ نیستش. طرفو با تامنیل گول نمیزنه که بگیشه توی ویدیو. همه چی رو راست و حسینی داره بهتون نشون میده. ولی اینا چون محتوا فیک میزنن با کلیک بیت میان، ایمپرشن ریتشون میره بالا، کلیک ریتشون میره بالا. مخاطب کلیک بزنه یوتیوب فکر میکنه این محتواش اوکیه دیگه، محتوای خوبیه که داره کلیک میخوره. کلیک خور بره بالا محتواتون بیشتر پخش میشه. سر همین محتوای فیک داره بیشتر میشه توی یوتیوب تا محتوای سالم. اکثر بچه‌ای که الان استریم گذاشتن اگر ویدیوهای بلندشون ویوی خوبی میخورد شاید مجبور نبودن که شب تا صبح بشینن استریم بذارن فلان قد دونیت بگیرن که قسط آیپدشون رو بدن. وگرنه کیه که دلش بخواد اون خواب آروم شبو بذاره کنار بشینه تا صبح پلی بده که توی لایو استریم یه نفر فوش بده بهش، یه نفر ببنده هی بگه اتچمنت فلانو میخوام، یه نفر بگه فلان قد اینجوری بزن، فلان اونجوری بزن، این کارو کن، اون کارو نکن، بشینه با کلی آدم سر کله بزنه توی چت واسه چوستومنی که میخواد دونیت بگیره قسط تجهیزاتشو بده. هیچکی اونقدر روانی نیست که بخواد این کارو کنه. ولی وقتی محتوای فیک رو شما حمایت میکنید خدا دلار میره تو جیب اونی که محتوا فیک درست کرده. اونی که محتوای سالم تحویلت میده مجبور اینجوری بیاد بالا، از زندگی و خواب و همه چیز بزنه استریم بذاره که یه وقت بدهکار اون کسی نشه که ازش آیپد خریده، ازش تجهیزات خریده. الان یکی مثل بنیتی ایکس 9 شاید خیلیاتون نشناسید. این بنده خدا رو حساب مخاطبایی که داشت رفت کلی تجهیزات خرید و گفت حالا حمایت میشم، پولش در میاد، ویدیو بلندام ویو میخوره، درآمدشو میگیرم. حتی به درآمدزایی هم رسید چنلش. ولی از اون جایی که انقدر محتوای فیک و حمایت کردن بعضیا، این بنده خدا از شرکت MCN بیرون انداخته شد، درآمدزاییش قطع شد، از یوتیوب خدافظی کرد، چنلش هم گذاشت برای فروش. بنیتی ایکس 9 نمیتونست استریمش رو استارت بزنه چون موبایل پلیر بود و یه دونه دیوایس بیشتر نداشت. وگرنه همون استریم رو استارت میزد شاید میتونست یه بخشی از این بدهی‌ها رو جبران کنه. ولی نشد، نتونست. مثل من موبایل پلیر بود. و ازتون یه خواهشی دارم، امثال ماهایی که موبایل پلیریم بیشتر از آیپد پلیر رو حمایت کنید، چون اونا بخوان استریم هم میتونن بذارن ازش درآمد داشته باشن. ولی راه درآمدزایی ما فقط از همین ویدیوهای بلندی که براتون میسازیم. امیدوارم درک بکنید و تا ویدیوی بعد خدا نگهدار.